السلام علیکم دوستان عزیز. خداوند حفظتون کنه. خوب هستید که اینجا کارهای همه خوبم به جوره نازی چه حال داری؟ چی گپ خبر؟ چی نمیگری؟ سرایه خوب گپ زنی؟ همه خوب؟ همه تینجی؟ سلامتکیتون نفس؟ اهل بیت همه خوب؟ که یک لایک شفا کنید دوستان. به شما برسونم سیویاز اگر خوب باشه یک کیلوس بزنید. خواهش میکنم. بدروی بچه ها. بدروی. چی حال دارید؟ چند کسی در افیر یک فهمیم؟ سلام سلام مردم مسلمان، مردم تنج، مردم با فرهنگ. خواهش میکنم بزنید لایک که خیلی مهم است. خیلی مهم است. التماس خواهش میکنم. همه خوب است روز تنج در این روز شنبه یک شنبه چی حال داره؟ وحدت و پیش خداوند التماس هر یک قدم تا التماس میکنم یا لایک بزنید. یا چی خوبتون نشون بدین. امید دست که مردم چه تماشا دارم. در چرا بی تلویزیون واسه اینجا اینه سلام علیکم مردم های ایچن کرده امید آوردیم خوابی چی داریم مردم هم خسته هم باید پا امشب وحدتی ها را مردم ضرر دیده را یاردم برای ما چه خواب کنیم پس ترش باید کو سوز اینجا واجد نشونته خب بسته بزنه دوستای التماس لکه یکی با نگه که سر دهانت به خودمون تولم ایمادم سلامت باشه برادر مهربان. خواهش میکنیم التماس میکنیم 300 نفر بزنید همون لایک روش است یا که وقتی برمدم برام من شوخی ندارم. من سریوز شما را گفته استادم که التماس یا لایک شپا کنه. التماس تو مینم ببینید دائمی شبی به خدا وقتی قیمت خود در نمی داریم دائمی افیر میداریم. این امید جان اپیراسا کردیم برادرها من نشونتون میتیم حاضر همجا 300 لایکش کنیم من نشون میتیم جای جراحی کیه امید جان یه بار بزنه التماس خواهش میکنم. حاضر من نشون میتیم برادرها بزنید 300 لایکش کنید اول. یعنی که اگر شما لایک بچید به خاطر لایک نیست شتاب آدم بسیار شوا بزنید هم دوستان نشون میتیم امید جان جای بریدگی شه چقدر اپیراسش کردن چقدر عذاب کشید. الحمدلله اولش پروردگار شما سبب شده که این مردک اومد پاپا کشید. این مردک که خداوند خودش باید برهم میخورد برای یک مادرش ده اپیراسش جراحیش 15 ساعت رفته 15 ساعت. شما باور میکنید ساعت 9:20 سحر در آوردنش 12:22 شب در آوردنش. مردم وحدت تازه میگم چی گپ شده. التماس بزنید 300 لایک کنه بدروی همجر 1000 کس کنه بشه از من امید جان نشون تیم اول اینجا تو پوینت کم کمی دستگیری شما بود شیر خدا 90 لایک دیگه سوم جمع نکردیم 90 لایک دیگه لایک بپل خدا نیستم کنه رحمت خدا حرکت کنید. دوستان عزیز 35 لایک دیگه 35 تو بچه انگام سلامت باشه ارگومنت حرکت کنی این همون خیست این اساس تا خیست تا میخیزم که لایک 300 تا میشه 500 کسی از برای خدا من لایک فرستادم التماس کردم نه خاموش شما را التماس کنم به خاطر خدا به خاطر تاجیک بودن به خاطر مردمی وحدت زلال دیده و جبر دیده از برای خدا به لحاظ خدا التماس قاری محمد از من در واتساپ دروی میکنم در جا خشواک بشه افیر بدرو یعنی ساومست نی بدرو ساومست نمیدرویم اگر که شنیده باشه پلوس مو 300 کشید دروغ نشین بابگه 300 کشید بیا چیکن دانشون تیم برادرو نه برای یک خدمت در افیری نه برای برادرو
نگاه کنی جراحیش اینجا پایین تک جراحی بریدگی اوهانو کنی اوهانو این احتیاج نگاه کنی دوستان مهربان بزن لایک این امی امیدجانه که برادر مهربان گرفتیم واردیم جراحیش کردیم یک تبریدنش دو تبریدنش سه تبریدنش این ایجاش برای اخلاط گرفتن 4 تا این ایجا اوهان موندگه 5 جوش بریدن برادر همین برادر از خدا و از همه شما مینداره مردمی شرفمند تاجیکستان 1,200,000 جمع کردیم اما من باز یک گپی مهم میگم برای مردمی که حواسکی میخیزه هندوستان میایه حواسکی هندوستان میایه در کوچه هندوستان میمونه بدروی جواز من همه تا میگم بزنید به خدا از برای خدا 1000 نفر قریب آدم شده شما خیلی خصیص بخیله به خدا یا علیک نمیزنه ما وقت قیمت نمیگیرم به خدا برای خاطر شما نگاه که خداوند میگه و پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم میگه یک کس شیطان گفتی دز گفتی بد گفتی چیزی گفتی اگر همون انسان همون خصلت نداشته باشه بدون که همه بسر اختبار میگرده به اون خاطر اکورات باشه جمیک سلام رسول بچهای جمیک از نومی بچهای کی خوری محمد من حاضر روید میکنم در واتساپ درست سایدینی چه ده جا بشیده چخ کنیم برادرها خواهش میکنم همینجا 1000 نفرش خواهش میکنم از هر یک کدوم شما التماس همش میکنم آخه اسپید نمیکنم ای برادرها همش پیروا چکشم مردم هندوستان همش انشالله من همین اپیراس به حس ما باید قریب نیم امیجان خداوند خودش که این امیجان باید ما ای دست میدادیم به حد حالش بد شده بود 15 ساعت اپیراسش گذشت 15 ساعت اپیراسش گذشت بیونه وایش زرید وقتی نکن فهمیده برادر الحمدلله که این آوردیمش یکم اپیراسش دادم اینجا یک شب گسنیسه امی هندوستان یک شب چیش بالنیسش $300 است التماس بزنه به خاطر مردمی وحدت همه هم تاجیک قلب ما نه پاره یک دل ما مردمی وحدت التماس برادران مهربان خواهش میکنم بزنه لایک من شوخی ندارم من گپی سریوز ندارم به حد جدی دارم مردمی سربلند خواهش میکنم ولی میگن چی قبا وجون التماس گفته است من به خاطر کی گفته استم به خاطر ملتم правильно به خاطر لایک زیر کو سنگرات سه میگوی نمیگوی لایک زیر کو دشنو هم کن لایک زیر کو تا مردم بسیار بدران 1000 2000 شکست هدر اومده التماس نبروی باز میبینه همه باز میبینه چو کده از حاجی دلاور چی شد حاجی دلاور الحمدلله او آدم اکو خی نیافتیم ای مقامات تاجیکستان ای وطن پاسپورت کپی پاسپورت شروع کردن الحمدلله دکومنتش روز کنیم روز دوشنبه عمرده رو روی میکنیم خواهش میکنم پاهم کنیم خواهش میکنم السلام علیکم حاجی جون چخیر شما علیکم السلام و رحمت الله یک و قاری برکاته. محمد نواسی بیرس جینخون حجامکم برادر قند دل جگر من میگن از نواسی بیرس این سخنی مهربانی بر شما نه که التماس بدروی برادرها خواهش میکنم بدروی 1000 کسید من میگم چی گپه 1000 نفر شتابی کرای گپ نه اورجون سوزی تنجی فضل خدا. داوجه السلام شما علیکم میگم و ساعت رحمت الله یک و شوایه برکاته. محترم جماعت بینندگان و شنوندگان نهایت عزیز و گرامی، امیدوارم که انشالله که خوب تن صحت و آبرومند و سربلند هستید انشالله. اوجون سوستنجی امیدون سوزای ها شکر امیدوارم امجا یان باشه الحمدلله واردیمش از نام ما سلام گرمان و جوشان براش برسونه انشالله. انشالله طبیبی دک جا میبینی فینتای بسیار دارم خب برادرها به خدا من شما را زاره دارم التماس دارم که همین 900 نفر لایک ازیر کنی تا همین سخن ما سر کنیم از برای خدا گفته ایستادم از برای خدا پراویل نه قاری جون چی خیلی شما بجوری یک قاری نواسی بیرس برادر ما علیک السلام زمزم با کجان خوب هستی برادر مهربانی ما است که الحمدلله روزای نزدیک در مسکو در مترو لبنان انتظار شیم
گپ میزنم رحمان گلوف گپ میزنم برادرو. من میگم 1000 کس شوه تا کیلو گپ شینه همه شتیان همینجا. میگه که چی گپه چی گواز میگم تو چی سخن میکنی ها دیگه سخن میکنم که دیگه کنه شما پروستو تگ من نمیتونم در نیپید اینم دازی تو همجا با 4 زونو میزنم میخوام که سر بلند الله. خوب دوستان من بدرم دیگه تلفن دیگری بگم چی گپه. خوب است خور جون با جوری تنجی برادرای مهربان خوب است. ما در شهر هندوستان همه تا سلام میگم. از هر یک قدمت خواهش میکنم با دقت گوش کنید. شخصی که هندوستان میمون یا برنامه خوب میکنم برای مردم هندوستان خصوصا برای همین بالنیسا برای شخصانی که میبیوی هندوستان با چی با خاطر توابط اسوسیات نفهمده او هندوستان بریم هندوستان بهترین شخصیتن بهترین بالنیسا دارن اپاراتای بهترین دارن اما هم قیمت یعنی که چند قدره بگوی همه آنالیزایی که در اینجا میبروین همه چیزایی که در این شهر میبروره بغیر اپراسیون ها بغیر جراحیاشون همه آنالیزم همه چیزا را در تاجیکستان دیده میشوه رنگین عضو و توموگرافی یا که دمراستی هم دیده میشوه با نرخ ارزون یک تا چانس آنالیز یک آنالیزش $800 بالا خودت فکر کن چقدر قیمت های بچهای تاجیک خدمت میآیند در همینجا جراحی خوب میکنن همه تکنولوژیش خوبن اما متاسفانه میآیند در همینجا در کوچه ها میمونن به سوم میمونن با هم خاطر خواهش میکنم التماس میکنم از هر یک قدم شما که برادران قند من برادران مهربان من چیکار کنه آنالیزات و بسپره همجال من دکترها هستن قچون صحبت کردگیم پیریبوت چکم در گواری چه کردگیم رقم تلفنیش میمونم خدمت هندوستان اومدنی و شرایط داری خواهش میکنم که وقتی من رقم موندم خدمت دامن آبونچی میبینی یا که نمیبینی با دیگرو مقصد میدونی یگون کس نمیدونه با دیگرو میرسونی التماس خواهش میکنم با دیگرو برسون همینجا میگن که همینجا زوراشو میکنن که التماس اکا آنالیزات همونجا بسپر اکا همونجا چیوتا بسپر چی میگن خارجون رنگین طبق اوزی تا توموگراف همه شبکه بعد همینجا ما روی که ما در اساس باید نگاه کنیم آیا همه که جراحی میشوه یا نمیشوه بعد بیا متاسفانه همین حواسکی میپرن 30,000 بلیت میگیرن $200-300 میشوه اساس تو دا برندش تا ویزا و یک قیامت سو میپرن برای اومدن یا نشان دادن متاسفانه. خب برادران مهربان من بخشش زیاد من همینجا از هر یک قدمت خواهش میکنم یک بارگاه 1000 نفر 1300 نفر شده در همین قاری محمد پادپیسات سکنه بونگا کی برای پادپیسات من از بگم تو چی گپا التماس خواهش میکنم باز نشون میتیم چی گپ رفته است در تمام تاجیکستان رفته است باز نشون میتیم میگم من بگو زمزم رفته بابا جان جون یک دقیقه خودت گپ تا فراموش نکن همینجا 1131 نفر همینجا وای برادرای مسلمانان برادرای تاجیکن همینجا کدام برادر های سمیر برادر اتقوا الله از خدا بترس برادر محترم مسکین خر اگر که به تمیز است چون بار همه برد عزیز است گاوان و خران بار بردار بهتر ز آدمان مردم آزار. برادر محترم سمیر احترامانه از خودت خواهش میکنیم سخنهای قبیح ننویس برادر از خدا بترس برادر عزیز خودت همینجا 1200 نفر 1300 نفر در بین همیز 1300 نفر چه خیلی وجدان و ایمان داری که در شأن برادر به قول خودت طعن زده سی و دشمن نوشته سی برادر عزیز از خدا بترس بابا جان گپ بزن حاضر بچه‌ای که در همینجا هست اعظم بعد سر نگاه کنه از من میگم التماس یا حرکت کنی علایکی کنی ای مردم لباید برادرای مهربان برادران عزیز السلام علیکم یا بارگاه کسی اومدی خوش اومدی ما از شهر هندوستان با شما سلام میگیم ببینید دوستان مهربان از یک چیز تو میگم
لا حول ولا قوة إلا بالله. ای بچه بگو چی گپه؟ نه تا این همی 1000 لایک نشه نمیگم. ای میگه چی گپه؟ صبور باشه خواهش میکنم. این دای تلفن گریم تماشاش درماز نشون تو میتیم. چون 11 50 بابا بجون بای ما در اینجا کی را عنصر استعمال در افیر نیست نه کی در اینجا اسکوده چی است. خب دوستان عزیز بابا جان شیطان سلامت باشی. سلام علیکم سلام. برادران مهربان همین خدمت که افتم بیزاره خواهش میکنم با سر کلمه نشون تیم نه با دندون ندارم. خوی بخیر ایجا شاید در خوف ندارم. اکر بوجان و فیبشی اکر منصوب باید دباید این هم 500 سال اکر بوجان دباید خب 483 رو بود. التماس دشنام نکنه من حاضر شما را میگم چی گپا. التماس هم خواهش میکنم فقط لایک بزنید از برای خدا. التماس شما حاضر یک چه خوب میبینید. بابا جان 11 51 که میگه بابا جانم دبار پیوستم کنیست رو سلام علیکم. علیکم سلام. شکر اکا بخشش غم تو دادم در شوی. همینجا خواهش میکنم یکنی مزار آدم رو تماشا داره اینا باورم نمیکنی. فهمیده؟ در افیر یوتیوب ما این اینجا در تلویزیون تماشا دارم. دیدی؟ مقصد که اکای فریز جان همینجا نگاه داره. برادران مهربان السلام علیکم. خواهش میکنم اکای فریز جان فقط همین رقمایی که در همو کارتا پریویاز نه در کارتا پریویاز نه رقم تلفنی تا اما یا بگوده همینجا بچهای من بنویسنش. برادران مهربان شخصی که یکنی مزار آدم رو تماشا داده در اینجا 130 آدم خواهش میکنم مدیاتور بنویسه همینجا رقم دیکتاوت میکنم بنویسه برای مردمی ضرر دیده و از دنیا گذشته همین وحدت ضرر دیده تاجیکستان خواهش میکنم این اینجا در تلفن یا مردم جمع کردن در تاجیکستان در همین یک شنبه ما حرکت داریم که یک ایده برای همون مردم مسلمان خودمون ان مقدار گپای تمام میگن چی گپای اکا فرجون بگو 985 بنویسه 985 پلوس 7 یا 985 پلوس 7 985 000 3 تا 0 90 36 فریز میبره فریز اسم میبره 985 3 تا 0 90 36 بنویسه بچه‌ها مدیاتور بنویسیم دبلو زکریپیچ کنم فریز اسم میبره. خداوند حفظتون کنه رحمت برای دستگیری تون برادرها خواهش میکنم همین جا باید همین مردمی که در تاجیکستان هم ببینن که اکتیویت سای مردمی مسلمان خصوصا همین تاجیک ما در مسکو چخلای ای حساب حکومت یاردم دارن از حساب دولت از همه طرف ما خواهش میکنم که میگن یک کمک کم هم باشه از طرف این برادران من آبونچی خدم چیست من در دکتر خدم جواب میگم کمک شد تمام برادران این فریز اس نویس ماشاءالله اعظم این هم در بالا زکریپیت میکنم التماس برادرای یک سوم دو سوم اکای فرجو من دایجا بسیار گام میزنم اینجا غم نتی مردما با ترک با میدرم میبینم که ما چیکار کردیم چی میگن خدمت رسانی رسوندیم رزولت داد نداد فقط
Сбербанк привязан, همین карта кадаги. Сбербанк мебура бародоно хоҳиш мекунам кадмет ки акл интизор будек чи гапай 100 рубл парто ёки 50 рубл 20 рубл бад бурояй дар эфиримон. Садомат ака паризен басти. бобоҷон як лаҳзаи гамиҷа як бародар Абумоҳир садқааму номи нависагӣ номи арабит кина. Абумоҳир садқааму номи арабит кина. дар байни 100-1.5 одам наъузу биллоҳ ту хел як мавзеи марда ном гирифта дар ҳамон мавзеи бародари тоҷика душмон кардесай. Аҳамият нати ёра хориҷум аҳамият нати ёра ман барои ё як видео монда будам як видео зу не майл бобоҷон вақте ки дар уҷа Абумоҳир номи мусалмонӣ ба ҳарфи мусалмонӣ менависа вай бояд мавриди ибрат бошад дар ин мавзӯъ барои дигарон на барои душмон кардан. барои ватан илтимос кадмет партофти як пилусак баҷоқ не ки хоҳиш мекунам пилусат ба хотири Аллоҳ боша ба хотири Аллоҳ боша илтимос хоҳиш мекунам ҳайкадам илтимос мекунам ҳам пилусту ба хотири Аллоҳ боша 100 рубл мепартои фариз эс мебурад 200 рубл ба хотири мардими ваъдатай ба хотири зарардидагон барои ва ё хориҷон ман як видео карда будам агар ки бидуниш او ویدیو رو بفکرم بسیاری آدما دیدگیان نگاه کن دوستان تو تشویش نباشه این گوش کنه ویدیو را خیلی چی وای دودی چه اطور دورما دسته من موفقیت شما رو میبینم چونم میسوزه الله المستعان. این برای همون خیتیرو بود این برام خیلی رو بود دوستی خدا من خیلی کم زنده دیلم کسی چیزی میگم من بچه کوچم گفتم گپو نملوم نه با خاطر این میسوزم برایم خیلی رو ما با خاطر وطن کرده هستیم با خاطر مردمی چی میگن وحدت کرده شدیم اینا شما ببینید که ما هوای گرم نزده شدیم در این جرم جمع کرده است اینا که در وطن جمع کرده شدین اینا همه مردم سوم جمع کرده شدن در افیر شتگی اینا کارتو شد التماس مدیاتور نویستم بگیره خواهش میکنم از هر یک آدم تو الله برکتشون میکنم الله برکتشون میکنم مدیاتور نویستم بگیره این همین 985 390 90 36 این همینجا کارت فریض خیلی جو الف بانک یک قیمت موندگی نجام کرده است مردم در تاجیکستان خواهش میکنم که ما همجرم این کارت دست من است و دبالو نزنم و خاطر مردمی همون ضرر دیده وحدت های التماس یک ایده های خواهش میکنم فهمیدی میگه که با وجود برگان میسوزم همون آخه با خفه نشید بعد بگین خواهش میکنم التماس فی سبیل الله مدیاتور نویستم گیری از برای خدا ده نویستم گیری اینها این یا برگان میمونم تو ما رو میبینم چونم میسوزه خواهش میکنم این نویسه هستم به خاطر مردمی وحدت های به خاطر مردمی تاجیکستان های این بچه چه کنید افتی ماشین هیچی خیلی چی باید دودی چه اطور دورما دسته من موفقیت شما رو میبینم چونم میسوزه هیچ موفق طلب بود اگر یا بورگه اگر همیشه گپای بعد نسن آیت الکرسی قرآن میگم میخونم و جین دوره بسیار میبرم میرم اهمیتش نداره او خیر کن خیر نمیکنه قری جون در زبان جون دوست میدارم و هم خاطر اهمیتش نداره من همین اینا نگاه که در همین حالت با امید هستم جمع میکنم الله شهید پور آدم مونده که ما در یک شب 1 میلیون 200 جمع کردیم الحمدلله این حقوق مهاجران 88 نویسگی که خودت چند سوم خیر کردی برای مردم معدد همین قسم به جای دتون همون پاستم اکو بابا جان گپ در سری میراکم جا 1000 قریب 200 نفر برادرای از مقصد سخن بیهوده یک وای کنیم چون که الله حق سبحانه و تعالی در روز قیامت هر یک حساب و کتاب می شود تقسیمات بنده می شود
аллоҳи раббулиззат касоне ки дар дунё ба хотири худо ҳар амале карданд, чӣ амали сағир боша, чӣ кабир боша, яъне чӣ амали калон боша ё ки хурдан боша, касое ки ба хотири ҳақ субҳанаҳу ва таоло ҳар чизе ки дар дунё амал карданд, аллоҳи раббулиззат ҷалла ва ало اونها اجر و پاداشت و مکافاتشون خودش میته. و حضرت جناب سیدنا محمد صلی الله علیه و سلم در یک حدیث شریف گفتن که ما یرحم الناس و ما یرحم الله، کسی که نسبت برادرش، نسبت خواهرش، نسبت یار و رفیق و دوستش رحم میکنه و ما یرحم الله، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که حق سبحانه و تعالی یعنی به ایشان چکار میکنه، رحم میکنه. و در دیگر حدیث جناب پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم گفتن که من لا یرحم الناس و من لم یرحم الله، یعنی گفتن که کسی نسبت برادرش، نسبت مردم بیرحمی میکنه و مقصد به شفقتی میکنه و من لم یرحم الله یرحم الله، و برای اون نیست رحمت و رحم و شفقت پروردگار. از این لحاظ برادرای محترم، الله رب العزت در قرآن پاک میفرماید چنانکه این برادرمون، کسایی که در حق برادر میجان خیر کردن، الله متعال در نامه اعمالتون شب ثبت و دستگیر قیامتتون بگردانه. پروردگار جل و علا در قرآن پاک میفرماید استعیذ بالله فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره. و درسته که هر یک انسانی که اگر به منزله دانه ارزن، با منزله دانه ارزن اگر مقصد عمل خیر کرده باشد، او از برای خودش کرده است، یعنی برای جان خودش کرده است. او خیر در روز قیامت اجر و پاداشت حق سبحانه و تعالی براش نصیب میکنه. از این لحاظ برادران عزیز، چنانه که حضرت ها گفتن بزرگا، حب الوطن من الایمان، دوست داشتن وطن از گوشه ایمان است. در اونجا خواهرای ما و شما، یار و برادرای ما و شما زیر این آفت طبیعی مقصد گرفتار شدن. کسایی هستند که بیرون از خانه هستند، در پیش اونها را سرما انتظار است، زمستان نزدیک شده است. کسایی هستند که مقصد که به برده نان احتیاج دارند. خلاص بالفرض که مقصد حالت اونا هم یک چو عضو به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. مقصد گپ که اونا هم یک پرچه بدن ما و شما هستند، اونا هم تاجیک هستند، اونا هم خواهرها و مادرای ما و شما هستند. از این لحاظ برادران محترم، هر کی که انشالله هر چیزی که میکنه به خاطر ذات پاک الله سبحانه و تعالی کند و عمل هایی که میکنیم ما و شما به خاطر رضایت الله باشد، چون که در روز قیامت از الله رب العزت ما و شما محیوس و مقصد که مفلس نمونیم در اونجا. و انشالله که با گردن بلند الله رب العزت در هر یک خیر و احسان، هر یک عملی که ما و شما کردیم در اونجا برای ما و شما خداوند وعد الله در قرآن پاک استعیذ بالله خداوند وعده میکنه که وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة و اجر عظیمه. خداوند بالای کسان وعده ها بالای بندگانش که مقصد چی وعده شو کرد؟ وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات، وعده خدا بالای کسایی که ایمان آوردن و عمل صالح کردن چی است؟ منهم مغفرة و اجر عظیمه. خداوند در طول حیات هر مقصد سهو و لغزش و گناه هایی که از انسان رخ داده است، در برابر که عمل های بگیم که خیریوی و عمل های ربانیشون زیادتر است، انشالله که اونا را خداوند مغفرت میکنه و براشون اجر جزیل انشالله که نصیب میفرماید. از این لحاظ برادران محترم، هم حدیث هسته هم بزرگا گفته گذاشتن. حضرت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم گفتند که در جسد یا که در بدن انسان جراحی میشود که جراحی دو نوع میشود. یعنی جراحی که با یگان سبب جراح کردن کارد یا که با یگان کارچه و تور یا که تیشه، بالفرض که مقصد ناخواست انسان لد میخره، همونجا یک بگیم که جراح میخره یگان جوش میبره، میگه این تیز شفا میوه. اما جراحی که قلبی که از زبان برادرش جراح میشه هرگز او کار میکنه و جای او یعنی پای دراندگی و سخن ما و شما نمیره. همین خاطر برادران محترم گفتم گفت که از خدا ترسیدن در کار
این زلزله‌های شدید بینه، این باران و برف و سیلابچوهای وزمین بینه، همه اینا گفتم گپا شاید روز مقصد نشانهای قیامت باشن. به همین خاطر برادران محترم، دنیا کرای چی نداره، باور کنین والله که نه کرای گندگی داره نه کرای بدرفتاری و بدگفتاری داره. خوبترش که انشالله کسایی مو که قدرت توانایی کمک کردن نداریم، انشالله که بالفرضه که شرط نیسته که ما مثال بریم یگانجا قرض کنیم. چنانه که برادرای هستن که قدرت توانایی دارن، در برابر این از ما و شما لازم است که یک دعا هم انشاءالله هر کجا پرواز گیرد بزدل از دست دعا بسیار چیز معتبر است. میتونیم که انشاءالله دعا کنیم که الله مهربان مشکلات وطن و در برابر این مصیبت ها و این سیلاب هایی که مقصد سیلاب های خونطلبی که چند جوان یا که چند مادر یا چند خواهر از دنیا بردن، دعا کنیم که خداوند مهربان اولا روح ایشون را شاد، جاشون جنت و وطن عزیز ما و شما را خداوند همیشه گل شکوفان و الله رب العزت از جمیع بلاهای زمینی و آسمانی خداوند وطن ما و شما را نگه دارد. که حضرت سلیمان میگه در بالا یک حکمت حضرت سلیمان همین بود، یک معجزش که به تمام پرنده و درنده و چرنده و به تمام همه امینو صحبت میکرد. میگه حضرت گذاشتن ولی چیز گفتنی چیز یک پرنده های، میگه گذاشت که یک درخت های همی تا دو شاخه های، یک شاخش در درون دریا کشوله، یک شاخش خیلی بالا رفتگی. همون را دریا وقتی که هم دریا دایم در حرکت های، همون درخت آرام نیست، همون درخت هم تکانه. بعد میگه حضرت سلیمان طرف اون پرنده نظر کرد و یک خنده زیبایی کرد. بعد میگه خلاص همون چیز گفت که حضرت مسخرمون میکنی، مثلا طرف ما گشته تبسم کردی. حضرت گفتن که نه آخه ما مسخرت کنه میکنم، اما بالاخره من کیفیت در آن دارم که این دنیا اینقدر دراز و کشاد و تو در بالا همین درخت آمده مقصد جوی کردی. هم گفت که حضرت راست میگه، اکرسیوتکی وطن گفتنی گپ. از این لحاظ بر پرنده ای که در طور آسمان است، به همون بالای درخت، به همون بالای آب و وطن بودن و به همون مکان خودش یعنی محبت داره. این سخنو بالفرض برای چی هستن؟ اکثر ما و شما هستن برادرایی که نسبت به وطن بیزاری میجوین و نسبت وطن لافای زیاد میزنن. از این لحاظ شاید که گفته های ما و شما خوب نباشن، به خاطر که ما وطن نه نمیکنیم. در اونجا باباهای ما و شما، پدرای ما و شما، اجدادا و گذشتگان ما و شما در اونجا چکار کردگن؟ در اون خاک وطن خاک هستند. وقتی که ما و شما سخنهای مقصد ناراضگی میکنیم، ناراضگی بیان میکنیم، مقصد دیگه که چکار میکنیم؟ بزرگا و گذشتگان خودمون زیر ملامت قرار میتیم. از این لحاظ برادران محترم از همتون احترامانه خواهش میکنم که زبان ها را مقصد که کنترل کنه. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم در یک حدیث شریف گفتن که اگر امت عظمت دو موضعش اگر حفاظت کنه، رسول الله صلی الله علیه وسلم گفتن که واجب است در روز قیامت شفاعت من بالای من امت. اصحاب میگه پرسیدن یا رسول الله صلی الله علیه وسلم این دو موضع از جسد کدام هستند، کجا هستند؟ جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم گفتن لسان یعنی اول زبانش و فرج یعنی و بگیم که شرمگاهش یعنی بین پوشه، مرد باشه زن باشه، چی برای که مقصد دور جستن از زنا و زبان از دلخراشی و از سخنهای قبیح و از دشمنای بیهوده و از طعنهایی که نسبت یک برادر میزنیم تو حرام خوری، تو فلان هستی، تو بسمدان هستی. برادران بزرگترین چیز در دین ما و شما بهتان است، تهمت. پیامبر اقدس صلی الله علیه و سلم گفتن که التهمت اشد من الزنا. برادران محترم هستن برادرای جوانمردی که اگر بگوی برای زنا کن، شاید از غضب مقصد که ما و شما را لحت و کوب کنن که تو مرا امر کردی که برای زنا کن، اما بالاخره شیشته تهمت میزنن در یک برادر. همون تهمتی که ما و شما میکنیم گناهش بدتر از زنا است. همه خاطر دوست باشیم، یک دیگر فهم باشیم، انشالله یک دیگر دوست بداریم به خاطر الله. بله سلامت سربلند باشین. بخشش بسیار برادران محترم که وقت بهترین سخنها الحمدلله. کدمی که قاری کانالش میگه قاری 91 اونجا بنویسه میبرویا این قاری ویدیوش میبینی
مسئله همین وطن میگوی ما بیا سوالای مردم جواب بدیم. امید جان الحمدلله افرس یکم 15 ساعت که رفت یه هفتهش خواب گرفتم مردمش در گسین سای باید 6 هفته گه بیسته میگیریم با ابرند دیم اپراسش هم جراحی شد دیم جراحیش هم میگذرونیم خیلی احوالش خیلی بد بود یک بارش کم شد 1 2 3 4 جا بریدنش 1.5 متری درودش گرفتن. خوب مسئله امید جان هم بماند برای بعد. دیم سوال دیگه که همین سومه که در کارتا جمع کرده سودیان در کارتا من این مردم نویسه در افیر در اینستاگرام مردم تاجیکستان تمام تاجیکستان جمع کرده در 4 5 کارتا مردم که همه جمع میشه خونه به خونه هم ضرر دیدگان تقسیم میکنن خونه به خونه در یک خونه نه این رفته است همو اینا اینجا کارا فرمیدم گفتم به خاطر حاض یک سیگه میگم این اول هم جمع رفته است اینا وجه 1000 نفر دیگه جمع کرده سودیان اینا جمع کرده سودیان یعنی که برادرای مهربان ببینه که به خاطر خدا جمع کرده. مسئله برادرای که همیشه خیر میکنه 100 روبل 20 روبل 1000 روبل 5 روبل میپرته فی سبیل الله پرته از برای خدا پرته خواهش میکنم هر یک آدم شما را به خاطر وطن این همجا نوشته است کارتا در پیش من است کارتا داده سینم اکوی کالونیای در تاجیکستان جمع کرده است کارتاش اینا اپی رفته است در اینستاگرام. خب مسئله دیوم مسئله وطن میگو اینا چی میگن قضای کوچه می هندوستان من بعدشون میگم نیکشون میگم مردمی آرامن اما یک چند قبل یک سال پیش بود 6 ماه 5 ماه پیش یگان خواهر مادر در یگان واگن یگان کوچه زندگی میکنن کو میبینی بلاگرها مقصد میرفتن سیومکا میکنن این مادر در واگن قدی 4 گودک گشنه و تشنه در از بار میکنن یا خونه اکای رحم میداد چه یگان کس میداد صاحب خونه میشنن تا بود یگان مادر ما در واگن که در کوچه در خسکپا زندگی ندارن یعنی در کوچه والله بالله تعالی قسم این همین اول نوارشو میکنم پروسم میجونا گفتم سوق سلامت بدرورم اینجا بعد میگیرم نوار کنم ببینن نوار میکنم میبینید همه من پس نمیزنم یا انسانن اما با چی قدر کم بغلن با چی قدر مقصد قشوقن که اینم یک چو ایس سیکلا ایس یک چو اسخیده در بالاش یک خاص امت 4 چو امت کنه والله قسم ایس پشو میگزنش ایس هم اخی والله قسم کو دیدم گیره اومد که در جایی که در حالت یا مسلمان هستن که انسانن ما الحمدلله باید بگیم قاری جون الحمدلله والله قسم که من با پالیتیک نیستم با پالیتیک و با گپ خبر مردم کار ندارم اما هم میگم که یگان ذات تاجیک هست در همین طرف تاجیکستان هم جو در این خسکپایی که در این زمین یا زندگی کرده سودیان یا زندگی نمیکنن همه الحمدلله پسترین یک چی میگن خونه که داریم که الحمدلله کریشش خشک شده پسترین اما با همه همین نگاه نکرده بو پس میگیم والله قسم ای مردم چشماتون باز کنه با پروردگار قسم میخورم که شکرانه تنجی کنه با نام خدا قسم من دیده شدم حال پاکستان شم هندوستان شم عربستان شم رفتم افغانستان شم مقصد همه طرف شد دیده شدم والله قسم چی میگن ولی کمونیست میگه چی میگه من پروای گپ خبر شما ندارم اما میگم الله شاید که شکرانه تنجی کنه یا دوره 2014 یا 13 ایشون حاجی میرزا میگفت که شکرانه کنه که درای مسجدها بازن بیای نماز بخونه ای مردم بیای گوش کنه یعنی که شکرانه کنه تنجی بنام خدا شکرانه کنه والله قسم گیجای بیازی 99% تاجیکا وجه حج خیلی اگر 5 6 سال پیش میگفتن حج بمب میفهمدن هیچ که باور نمیکرد اما 4 تا بگاتی میرم خیلی بود حاضر تا هم فیچ شپو کردن نمیتونم میبینی الحمدلله من بخیلی نمینم الحمدلله در گرد خونه خدا طواف کرده است فیچ شپو کردن نمیتونم یعنی تمام پروردگار نعمت‌ها را داد به مردم تاجیکا حج میره عمره یا فرضیش رفته سعودی خیلی ماشینی پیش میخرید در هندوستان ماشینی پسترین میگه تا ورمو $8000 $9000 گفتن کی و هم قیمته در ازبکستان اگر ماشین کلام بخری بعد وای من نالوگ بلند میسپوری کی با هم باگاتیوش میخرن لوبای نمودی ماشین است برش شما کد سیر لوبای جا میره چخدت پورا آخه من دیگه نمیدونم یورا چی بگم حاضر من با تیمو سرم با خونه پدری من نه با پدر قوری نه بخشی با یگون گزیگر نه با وطنی زلال دیده با همون کی خدا رحمت مغفرت کنه صبر ته اهل بیتونه بخش تورشونه با کیرا هم مردمی وحدت او اون برادر زار دیده را که همون سوم جمع میشه 100,000 سومون میشه 500,000 سومون میشه همه رو همش کانورت میکنن همه ضرر دیدگان اون نویسکارگی همه رو برابر تقسیم کرده میروان همیشه دخونهاشو میسپارن تمام مسئله خوراک تیزاشو بگه که یا امختن گودک قلافر میخواه میخوره
ایو همین خیلی دمینه خوک چند الله شوی نه همین همسایگیمون 6 etaje های میویا کرپیچا میرزه ماشین کرپیچا در طور سراش بچه‌ها پر مینن بچه‌ها یوشن اینجا ما با کران بارداره بچه بیا کران بیار قاور بالا بیار بعد طور سرش کرپیچا با 6 etaje میبرونن در سباتو بعد میگیره همه چیز با کشیده در طور جای من etaje 25 etaje و 30 etaje در نظر ندارم امیدجان میگه برادرها الحمدلله اینجا حاضر اینم بگای آوردیمش دارواشون همونجا موندگی قریب چند دلار 10 نمود 8 نمود 10 نمود دارو میخره 6 هفته امیدجانه که شما مهنت اولش پروردگار یعنی زحمت خداوند سبب کرد شما شیده نمی سومی شما بود آوردیمش در اینجا این برادر 1,200,000 جمع کرده آورده من زارت میکنم التماس میکنم خلق سربلندم شخصایی که دیگه دولت ها میره من نمیدونم که مسئله تبابت اما همین هندوستان کدمت شرایط نداره حواسکی نبیو اول من ان یا برنامه میکنم یگان شناس بیا متاسفانه قاریجون در همینجا بعضی مشینیکا رو بدیان بعضی مشینیکا ما از کی از ملت خودمون کی سومی دینیو که مردم فن میکنن میگرفتن یاد زنک کنن باید کاروچ ببینن کارشونه یاد زنک بدیان همین کارا رو میکردن اینجا مسلمان شو بسیار راه ما خیلی مسلمان بسیار زنکای تاجیک قطعی مردکای هندو اینجا توی کرگیان یعنی مسلمانان هم لکن نامسلمان شتولا نیدم زنکای تاجیک خدمو قطعی هندیو زندگی دارن در اینجا اما مقصد من دیدم شرط شرایطی را کار باشه در تاجیکستان تمامی بالنسای تاجیکستان مسئله اپاراتو شما نمیدونم میوه خواهش میکنم بس پاره چی انالیزاتونا همونجا توموگرافی EKG همتون بکنه صورتاتون با واسطه الکترون رو میکنه با این هندیو را مقصد با این ورچو را بعد به الله شاید یک انالیز ای $100 بالا ای اینجا خیلی قیمتی ای یک شوش $300 اینم یک شو بستیم $300 دامجا یک شوش $300 دام بعد یا پلات پروس اینم خون میره این اینجا که مهم $20 ما در شهر دهلی در شهر دهلی برادرانی که همجا کارتا پارتی شدن شما نفهمیده سه نود اومده چی گپای خواهش میکنم با دقت گوش کنید در پرامای افیر در تاجیکستان زبور رفته شده ایسوی برادران و مهاجران و مقصد شخصان خیرخواه در کارتا جمع دارن ها در افیر رفته سه اینجا اینا فهمیدی اینا در اینجا رفته شده اما من در اینجا چیکار کردم منم در افیرم در اومدم اگر یک هم باشه دو هم باشه به خاطر ملت به خاطر مردمی وحدت به خاطر ضرر دیدگان چیکار کنیم همین سهم بگذارم همین قدر همین قانون خواهش میکنم کارتای پاریزای که دمسکوی کارتای کی دکتر محمد کوی در که میشناسه همه مقصد همین کارتا جمع شستن همه رو در بدر میرن تقسیم میکنن بله چی مقصد برای چی گفته است من برنامه میکنم پول میگه برادر خدا نگهش دارم میگه پول ندارم توبه کنم خداوند صبرتون تیا پروردگار درد داد سخت داد همه این سنجش های صبر کردن در کار حضرت عمر میگه پیش خوری به حرمتی نشوه میگه که یک مقصد وقتی که یه نسبت یا برادر بد میگن یا که نیک عینک سر کنیم مثلا بگم بابا جون بهترین بچه شی مشغال و شیر خدای در چاق شختونه پرتوی 77 پهله بابا جان نگاه کنی ممکن یگون دوست جزیره یگون پستی داره بعد بیای با من دوست مثلا بعد هم گفتن همچنین از خدا بترسی والله قسم من هر روزه دم نمردم قسم بابا لنگری من دیده شدم که میرم دوستای بهترین مجلس دادم بعد دست خودم در خاک سپردم بله درست داوود شیرین بمبرم اگر بودککات خوام نباشن یک امی قرائت خوب که بعد افیر قاط کنیم بعد من برادرها همجا 1200 300 کسی خدمت کی بخواه کی همین سایت قوریا بیاوه قوری نواسبیرس قوری محمد سیبیر قوری محمد سیبیر بنویسه میبرویا سایتش بدروی همه نشیدها و امر معروف ها و قرائت ها و هجامه ها و همه چیز در نواسبیر سایت برادرای نواسبیر خدا نگهدار من کی میرم تاجیکستان تو همین برادر ساز نشه آواز گوش کنه قوریا به حرمتی نکنیم همه خواب مینیم خدمت صبح میپرتو در حالت همین خیر تا کردم میگی انشالله خواه آیت میخونیم در به ارواح گذشتگانمون در این مقصد چیز گذشتن و صاحبان صدقات دعاش میکنیم انشالله
ام خیلی بابا جان. بله بله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على روح سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. پروردگارا برسان ثواب ثمره آیه‌های خوانده شده و صلوات‌های شریف را اولا و زیادتا بر بار رضای خودت و بر روح پاک حضرت جناب رسول اکرم محمد صلی الله علیه و سلم، اصحاب کرام، اصحابگان کبار، ازواج مطهرات، تابعین و تبع تابعین، مفسرین، محدثین، مجتهدین، چارران عظام، ائمه دین و لکل امت محمد صلی الله علیه و سلم، علل خصوص به ارواح خواهران و مادران و یار و برادرانی که در این فاجعه سیلابچه خون طلب گذشتن. خدایا ثواب ثمرای آیه‌های خوانده شده را در میزان حسنات ایشان صد بگردان و راهشونش و جاشون و جنت برای خویش و اقربان و زیردستان و نزدیکانشون صبر جمیل و خصوصا ثواب ثمرای آیه‌های کلام ربانیت را پروردگارا و گذشتگان صاحبانی که در اینجا خیر کردن به خاطر اون مظلومان بیچارهایی که در این فاجعه گرفتار شدن، الله رب العزت با وعده های خودت اجر پاداشت ایشان را پروردگار را در روز قیامت براشون با نصیب بگردان و گذشتگانشون رحمت و مغفرت بلای زندگانشون پروردگار را توفیق بندگی عمر دراز. خدای تمام مسلمانان روی زمین بالخصوص ملت تاجیک و مردم تاجیک و پروردگار و وطن عزیز ما را از جمیع بلا حفاظت بگردان. نحمد و نصلی علی سید الکریم و آخره دعوانا الحمد لله رب العالمین برحمتك یا ارحم الراحمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوازه جون و کاری جون، ای ماشاءالله، خداوند حفظت کنه خاری جون، خداوند حفظت کنه دوست می‌دارم. برادرای جان دیگه وقتی برادر میگه 1400 کس بود قرائت کرد برا و اورم فهمیدن در کم کم بسیار جین داره، جینو میبرن شو و هایتش مینا برکه هم برو با اون خاطر خفه شدن در کار نیست. همین یک گپ میگم ده همجا 1000 نفره اگر کسی بگو دروغ، اگر دروغ بگوشم نامعقول باشه مینوس بنویسی، پروست هم مینوس کنی، اگر راست بگم پلوس بنویسی. خواهش میکنم خدا نکنه در امریکا ایم، گرمانی ایم، هندوستان ایم، در مسکو ایم، در جای راسته همین دپارتاسیون میکنن، یا که یگان بالا میشه مثل کووید 19 اومده بود گیجو گرفته، یا که از همین موبیلیزاسیا در ترکیه انتظار تا در هندوستان در گیجو انتظار تان همه وطن میگه کو پستای بلندای شلوقای زی اغلام همه وطن میبردارم، والله قسم وطن میبردارم، والله قسم وطن میبردارم، هیچ جمهور نمیبردارم. این هازی همین به خدا قسم همین جواز میگن که گراجدانیو را تاریک رسیدن نومنویس کردن کدام پاسپورت داره همه گرفته است گیجو یگونش ترکیه نماده است، ترکیه است چهار شب در گرانیت میس در گاسنیسا میسی سوم تیور میشه با من پیش همو تای شیخ تو مینم اوغلاکو به خدا پیش چای مرگم ما یاد کردگیم و هم خود هیچ کی جون من راست با وطن میره به خدا وطن میره با اون خاطر گیجو را آباد مینیم محلام و قشلاقم و رحم و یک چی میگن چراغی همو گورستون و یک راه گورستون و یک چالش قبام خاطر خواهش میکنم درست بفهمی کسی وای می نویسه متاسفانه عقل وای همه میرسه. شما یک معین کنی من نکه پریمیر نمیارم پروسه سخن میگم تو حبیب نور محمدی فهمه تماشا کردی اگر کسی بعد میبینی بایم تماشاش کنی نیکه میبینیش گفتن که وقتی کنو رو پدر تا دشنام کرد او که حقارت کرد تو چه صبر کردی گم ما استادم گوش کردم که او رونی همه چی میگه من دیدم که در عقل در گفتار همون قدر عقلی وای زنه چی وای در جنگ من نمیشکنه نه و همون خاطر او آدم بی عقل صدش کنی وای میگرد متاسفانه نمیرسه همون سخن به وای نمیرسه. میگن هزاران کاروان رفتن دودن بوی موی جولون تم یک من قشنگ میدونم همون خاطر خدا من نفسم کنه کارجون باشه برادرها کارتای مونده ساده نمیاد دین نوشته سوش اعظم نوشته یا در بالا ذکر پیت کرده کارتای وطن کار چهار کارتای در افیر جمع کرده است کارجون در آوردم که کم کم ای وطن دوستی گپ زنه که در حقیقت ما وطن داریم، در حقیقت ما باید ملت دوست داشتن در کو. بله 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 درسته. اگه بود مورا همین جوگی گفت اگه بود گپای سر زد اگه بود برای خودش در کار شد که زبورش بکشویم برای فرزندش. بعد وقتی که ما ارخیو همو اسمس دشمن اقرا چبرو ورده میشونش دادیم بینیبت گریه کرد زیخ شد
ما چی بتانیم برادر عزیز؟ همه سختی همه وضعیت سر هر یکی ما میآید. امروز وقتی او رسیده که ما باید یک جا باشیم، هم دبر یک دیگر باشیم، دیگر را دستگیری کنیم. بله بله خداوند نتواند که با یک دعای شما با یک همون سخنهای نیک شما هرچند که امروز وضعیت تمام جهان مثلا دیگر شلبت تمام میفهمیم بسیار سخت است. مثلا شما با مهنت‌های زیاد یک از ساختمان کار میکند، یک از ماشین میشود، یک از سلفن میشود، یک نفر دیگر روبا میکشد. همون زحمت مهنت کشیده که یک اسم پنج ما یک مهاجری که بسیار مهاجرت سخت است میفهم دارم دیگه از همون که میگذرانم حرام بوده با همون سخت که پول یک نیازمنده یا که پول یک خرکننده را در جان خودش برای فرزنده خودش استفاده میبرد. برای هیچ کس نصیب نمیکنم. تنبولی امروز پول مردم است، پول خلق است، پول شما است. ما پروت همین طایفه داریم که همین بگیم که ما طایفه داریم که همین گپای شما را، مهربانی شما را، همین خیر شما را ما میونره هستیم که میبریم میرسونیم. اگر ما طایفه ما به شما هیچ که نیستن، ما به شما کسی نیستیم. امروز شما هستیم که همین طایفه ما عباد است. امروز شما هستیم که مردم را دست یاری میکنیم. هزار رحمت به شما برادران عزیز. گفتم که از روزهای اول که ما یگونه یک نوحیه رفتنی بودیم، همه نوحیه شهر وحدت رفتنی بودیم. ما اوجه علاقه زیخ شده بودیم که مثلا چند نوحیه را گفته بود آیا همین زبور همین مبلغ برای همین مثلا ضرر دو جمع شد چون که خسارات به نهایت کلان بود. ما گفته بودیم که تنها میره حکومت جمهوری تاجیکستان زورش میرسد و خلاص پول ما بلاگیرها شاید هیچ چیز نشد. ما 4 روز 5 روز بچه به نهایت زیاد در طیفه اجتماعی از ما طلب کردن که برای چی ایجاد کردیم اینجا نکردیم. خلاصه اومدیم که هر چند قدر بود ضرر بگذار. حتی یک برادر از همین وحدت گریه کرد برای من صداش رایی کرد. من بچه ها در رایی کردم. گفت دکتر گفت برای ما پول مول دنیا مقصد مهم نیست. ما به پول همین زبار شما همین کمبودی ها این شو رو بود میشد. لیکن ما دموه که ما درک میکنیم که امروز مردم به طرف نیست. مردم در بر ما هست. همیش برای ما بسنده است که دل ما بقوت است که تاجیک به طرف نیست در همین ضرری که بسر ما آمده است. و همین خودی ما که همین زبار چند سومانی باشه بگذار 1 سومونه 10 سومونه 100 سومونه هر یک کسی که باشه همین را ما بکشویم به شخصانی که ضرر دیدن به همین برده رسانیم. به همین خاطر اگر ضرر به نهایت که کلان کس برای چند کس چند تومی برسد برادران عزیز چون که همین از مبلغ جمع کرده من و شما زویستین میکنم. به همین خاطر هر کسی که دست یاری کردن دست کمک کردن برای ما باور کردن هزار رحمت. امروز همین اکثریت بلاگران تاجیکستان همش به هر طرفی که تونستن بعضی برادرامون رفیقای داشتن که همین اساتید بچه‌هامون هستن که رفیقاشون فیلم میفروشه تخته میفروشه این همین سومی زبورانی همین عدل نه بچه ها روی کردن برای همین تکا هرچند که در جمع نباشن هممون انشالله که سهم گذاشته سیم یکم کس به طرف نیست هیچ کس. و همین خاطر هر کسی که دست دیاری کردن دست کمک کردن خدای مهربان در عمر جانشان برکت بیاورد. خداوند مهربان دستگیری آخرتشان شود. هزار رحمت که برادرها امکان دادین برای گپ زدن. از چند بعض وقتا ما تاکر بسیار چی میگن اخیر آدم ها هستن که در زندگی رحمدل هستن وقتی درباره یگون ضرر درباره یگون همون روز غمگینی یگون کس گپ میزنم اصلا زیق میشد. من مثلا شخصا من کریم دارم اصلا بسیار وقتی که درباره یگون این ایجرم وطن گپ میزنم با همون خاطر برادران در اینستاگرام در وطن جمع کرده استودیم ما را همون کارت همیورا موندیمش ما هم کارت همیورا مونده استودیم در اون کارت همیورا استوده گفتیم خیلی دکتر گو در اینستاگرام شتگیم و در یوتیوب 1 10 هزار مقصد برای همون چیکار میکنیم برای مردمی
зарардидаи ваҳдат рафта шуда бародаро як сум ду сум миллион зарарҳо аст. Ҳукумат ба гардан гирифта, аммо хеле вақте куло ба ёрдам кардан бачаҳо, алҳамдулиллоҳ кӯмак кардан, як буд 10 буд 40 буд, гуфтан бачаҳо ваҳдат намекунед, ба он хотир бародаро ҳама ба пул хистан, гарчанде мо дур ай ватан бошем, мо дар худи ҳиндустонем, خواستیم که یک ای دو ای همین طرف موران بره و خدا میدونه که چند قدم کرده ای طرف من شما میره من نمیدونم خدا میدونه ان شاء الله پروردگار در نام اعمال نوشته میکنه منم نمیدونم چند طرف چه خیر رفت میشه بگم و هم خاطر سلامت باشه خدا نمیسلام کنه قاری جان همین برادرها خواهش کردن که یک تایید قرائت کنه قاری جان من نگفتم الله شاهد دفعه من نگفتم من میگم همین سایت خودش بدروی قاری 92 بدروی همین قرائتاش هست معرف امر معروفش هست اما قاری محمد سیبیر بزنن ما که بابا جان پگاه امی آدمورا وعده میتم رقمم هستن انشالله پگاه بعد نماز پیشین در اگر بخواهین خودت افیر که من میدرم در کارخانه یگون 2-3 ورق قرآن میخونم بعدا یگون نشیدها میخونم این همین برادرام اینجا قریب 1000 نفر اینجا وجود داره بالفرض که اگر همین مردم انشالله که کسی که شنیدن صدای قرآن میخواه برادرای محترم انشالله که من در کارخانه با صدای بلند مقصد که هر گونه که باشه انشالله که از اول قرآن یا از آخر قرآن انشالله که براتون یک تلاوت خوب وای میکنیم قاری محمد سیبیر شبکه ماست ما پگاه انشاءالله که همین کارا به خاطر که کسایی که ماشاءالله که در حضرت شنیدن صدای قرآن هستن خوشا به حالتون هر که آرد رو به قرآن امت پیامبر است امتان مصطفی رو دوست می‌دارد خدا کسایی که سخنان رو می‌نویسه شما شخصیت هستی که انشاءالله که الله شما رو دوست می‌داره اگه بابا جان برای وطن گفتی من یک سخنی میگم بعد میبرم انشاءالله الله حق سبحانه و تعالی در 25 پاره قرآن میفرماید که استعیذ بالله رحماء بینهم الله مهربان یعنی ما و شما را یک نصیحت یک توصیه یک سویت یک مقصد راهمون راه دعوت کرده شده که رحماء بینهم الله رب العزت میگه ای بندگان شما بین همدیگر با رحم باشید یعنی رحم سیله رحم شفقت چنونه که اون دکتر صاحب حاضر صحبت کردن که بابا جون اون مصیبت او کاری که در اونجا شده انشالله که از جانب وطن و از جانب کارمندای مقصد که برادرای هستن که انشالله که تجارت کار هستن اونو به هر علاج انشالله که این خداوند اصلا که ما اونو به ما نیاز ندارن چون که الله مهربان خودش به نیاز است رو بود میکنه اما گفتم گفت که بعد یک چیز در بینه که آدم و آدمگری امی آدمگری و من گفتم گفت که مهربانی و یا که بیرحمی ما یا که رحم کردن ما نسبت ما در آخر ایتاق همین میمونه خیر خداوند خانه آباد و سربلند و تنصیحت باشه بازم اولا تمام مسلمانای روی زمینه و بعدا من همیشه دعاگو و ادعا و طلب و مطلوبم از خالق خیش از الله یکتایین است که پروردگارا دعای من بنده عاجز و درگاه بینیاز قبول پروردگارا پاک و صمد و کریم تمام ملت تاجیک هر یک خواهر و مادر یار و برادر و پدر و بابا و خرد و کلانی که تاجیک است در تاجیکستان است بیرون از مرز است خداوند در پناه عصمتت نگه دار و پروردگار و وطن ما را از جمیع بلاهای زمینی و آسمانی زیر رحمت خودت قرار بگردان بازم و آخر دعوانا الحمدلله برحمتک یا ارحم الراحمین خانه آباد سربلند باشین اکه بابا جان خدا حافظ با در تماس دوستی عزیز باشید انشاءالله خدا نگهدار کنه کسایی که انشالله وای کردن قاری محمد سیبیر من انشالله که پگاه همین گفتمونه در کارخانه میگذرونیم انشالله یک افیر میکنیم یعنی یک قرآن خانی میکنیم بعد یگان انشالله که نشیدها میخونیم بحری خاص این بحری مقصد گوش کردن شما خدا از شما راضی باشه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خدا یارت کنه خوب برادر جان عزیز قاری جان خیلی برمت ما ساعت به وقت مسکو 21:24 تا 21:40 میشینیم کارتای زبربانکی پاریز میبرویا من گیجوشته ببخشون کاری
اکه بابا جون ما کجاشته بابا لنگری جون ما به اون خاطر دوستان عزیز چیزی که بود به خاطر خدا بود کرتا این برادران که نه همجا جمع کرده سودیان در چی میگن اینستاگرام اینه دوستان سلام علیکم. اینا برادر عزیز همه جمع کرده سودیان ما هم خواستیم که به طرف نبسیم خداوند نیست نکنه علیکم سلام دوستی خدا خیلی میره پیارک زندگی میره پیاره چیول دوری زندگی میره پیارک گفتگه سلام علیکم برادران عزیز خوبین همه کسا زندگی میره پیارک گفته گشته است همه خوب تنج شکر قطعی هم امید شما مایده الحمدلله جوجه بهتر کسالی چی خیلی خوبه کسالی آوردیم گاسنیسا آوردیمش اونجا شاوش $300 بالنسا گفتم خودم میبراتم بیا خودم اونجا میرم نگاش مینم التماس گرفتیم آوردیمش نوشته شما سو میرا انا آوردیم مردم سوم جان کردن در افیروشو با هم مردم وحدت خواستیم برام یا سهم بگذاریم 1000 روبل 10000 میرم ام جی برام نور الله بیسم حتی خارجان صحبت کردن الحمدلله خوب رفتن با دیدم خود نفسی پیوست کردم برادر عزیز 20 مینوت دیگه ما همین سوم جمع می‌کنیم کسی کردی به خاطر خدا و به خاطر وطن مرحمت یک میپرتو 1 روبل میپرتو 20 روبل مرحمت کسی نمیپرتو وای کاری ختون به هم خاطر برادران انتظار باشین نوارها من میکنم نسبت هندوستان نسبت کوچه هاش نسبت بالنسه هاش نسبت اومدن تو نه اومدن تو همش هم میفهمونم الله شاید که حقیقت میگم که تو فایده تو مرسه فایده مدرسه نسبت هم پروشکیوش فراموش نکنی همه را کدی امروز یک جا رفتم به خدا به هم کورچه دانو که پاش گوشت میبرکو به هر دیستاش امروز دیدم سرم جگیدال همجاش هم پورچه را میبرم بطره میپرتم به خدا به خود ما گوشت گرفتم گوشت حلال میبینم هم طریقه رسته مرغا گفتم چیکار نه میگردم به خدا قسم هم کورچه قربانو که ده چلیک پاس کپیده یو هر دیستاش قسم مرغ بریده شده گفتم من یا نمیخرم چیکار کرده شما hayda yok po nuki poç am guş zaday da nuki poç ku nuki poç puri guştay baklo kasama رئیس نه پروشکی هم میگیرن کو خیلی میکنه نه تاوی کار نمیخواد میزنن تموم میپزن میتنن اکو سلام بفرستن علیکم سلام و رحمت خدا سلام گو اکورا ان شاء الله بریم زیارت شو میریم اینا بیمار بیا در حق دعا که استان میگه الله برکتش تا بوارک میگه هر کس خیلی خدمت نمیکنه نمیخیزه با وجوره نمیکنه میدونیم مردم تر 1000 نفر تماشا داره رحمت بگو مردم همین مردم رو کردن بیچاره مزاج نیزه اوی چی نیش لنگ اوش کشول اون اوجا اخلاقش میبره 4 جای چکم شه بریدن ایرا سوشا جمع کنه این برای مردم وحدت همونجا او در تلویزیون تماشا داره ها آها اینجا چی را میرا چند که اخلاق منم پیشو منم می نویسم مقصد گرام شد همین آمد کو همین شلو با هم رفت همین سوس شد نقص شد همین بیارن سر از ازنش تینی را این زن داره میکشنش زن داره؟ ای زن داره ده گودک داره شگاری 90 تولدش این کلون سال رو پیش اپیراسن 38 کیلو شد پیش اپیراسن شد روز کشتم 45 گفتم 45 بدیو 48 رو بود پگای 45 دیدم 45 شلو که اولای ما دبوز بالا میشوه ما غمش ندادیم باید یک خاکی فر بگرد اوز اومده واش درست کرده اوز باید بخیزه چکنه بخیزه فر بگرد اوز بنویسه چند گرم مقصد اخلاق کرد چند گرم پیشو کرد می نویسه شو پگای با دختره نشون میتیم وابسته به همه چیکار میکنه این با میفرمانش چی بخوا این کارت زبربانک داد بچهای توریستان
давай. Ака Бубоҷон таърифат намекунам, ака не хандо табза ба худо қасам одамо ҳамин чиёи падарошона баъзеш падарошона бурда партофтан, ай модарошона бурда партофтан, ай акои худшона, ай додарои худшона бовар мекунӣ даже табшон намегирад, даже намекунанд ҳамин корро. Алло бараката иншолло ба амраи худо ки як худованд насибад як 4 зана мекунад иншолло. На вали як чанча гирифта, сета гирифта. من دیگه اشکا نمیگیره دوستم نگاه که سرم کل دندون ندارم یه ریش پشی من نبی بخدا این هیچ که دیگه من نمیگیره یوشی دیگه نه زن میگیرم نه بلاگر میشم. امروز میگم که امروز یک هندی پاک گیزه تاجیکی را میدونم. میگم بچه تو میگم ما یک جای میگم ما ایغرمو میگه نشناختی برم ایغرمو میگه هندی پاک گیزه تاجیکی را گم میگم ما ایغرمو نگه که تاقی همون که ما با گودکا ترسوندی آخی من چی گودکا تنشوندی خیلی تماشام که کدمه در تلویزیون تماشام داره خیلی مهربان صبر جان انشالله همه خوب میشود انشالله با امر خدا خداوند یک مردم اوشه دیده ما هم پروردگار صبر بده خداوند گذشت نگونه آمین جان جنت کنه یکی همه خیلی میشوه تره خداوند روزای خوب های پیش بیاره انشالله همش خوب میشوه هی خدای حفظتان کنه برادر عزیز 10 دقیقه گم زبور میره کارت را اودالی میکنه برای مردم جبرده وحدت کارت در کدمه چی سبربانک هست در رمای فید در اینستاگرام رفته شده میتونید در جبرده تماشا کنید چی گپ دیگه چی نمیگاری همه خوب حاجی میدین همه سوزنه که همه خوبان سلام شو بگو خدا الحمدلله خدا را شکر میشم الحمدلله قسمت کردم من یه ویدیو هم نسبتش کرده بودم نموندی پرتومش سلامت باشه سلامت باشه بخشش که همه اسمس را امکانات خوندن نیست بالا رفته شدن سلامت رستم امید جان نشون ته امید جان بیچاره اینجا نویسته شده که چند قدر اخلاط کردم چند قدر بیرون رفتم گرامش هم میکنه می نویسه گرامش به خاطر که یعنی که باید سوید نه در ماشین دایم در درون ماشین برایم خیشون میته میگه هم پرشکا بلنگه بیو اینستاگرام چرز چی میدره یکا اینستاگرام چرز وی پی این میدره در نگمت و منصور رفته شده چرز وی پی این میدره خداوند اتشان کنم سلامت باشه برادرای عزیز 5 مینوت دیگه ما کدمید 1 روبل میتونید 10 روبل میتونید 20 روبل 1000 روبل 10000 به خاطر مردم وحدت جمع کردین اینجا 985 3 تا 090 36 فریز اسم میبره جمع کردین برادرو میتونه پارتای من میبرم مقصد ایفیر با اون خاطر 5 مینوت یا وقت داره خداوند حفظتون کنه ما قریب 1.5 ساعت شدگیم ان شاء الله دعا کنیم ما ساق سلامت کنیم اگر همین ساق سلامت هوا هست برادر پر هوا هست چیونه امید جان ما اینه امید جان ما دیگه که خالتاش تپار اینجاش کشول ساق خاک پر باشه سلام درم پیشکو سلام درم پیشکو چیکو باز همی یگم چی داره یگم چی دوده سیوخی رزبولتات ها الحمدلله این اشکام شبیه اشکامش و اخلاطش شکوفه اشکام این اینجا شکوفه بالاتش شکوفه ایو پرش شکوفه رزبولتات سوز شید خونه میخورد خوردن پراموی رفته شد ایس میخرایس میدوا نه یعنی که او چقدر نیم 3 مینوت پس فالت میرفت سوز شید ها وای سوز وای به خاطر که رنگ می از میخرایس میبرو رکو همین خیلی پراموی وای او روده نمیخپید روده غوص پول نگریتیم پارتوفتیم بازی سوز چین
яко ҳова буран соз шудан ҳамзо рудара бридан пайваст кардам 5 сантиметр ай боло 5 дайта оз ай боло пайваст кардам о зами ранги хид мошида ё ки ҳамун хела ҳо оз ранги хид мехад хушгӯшид ана оз баъд ин рудоҳо бировардагиан ай парашкамашун авҷа дидем рудоҳо бировардагиан оз баъд 6 ҳафта якини модам ҷа беста баъд чико кина брава да ватан ватан мегум да балниса айсар баъд астаткаша пайваст кина хакфар гардам ҷа халидор дурӯз не флансиёра пуш ё калонтара 6 ҳафта ин амҷа беста дам халидор қад қоматаш рост шуда уна қомата чихка бу ва ҳар саҳар бихезонаш я 3-4 анҷуманӣ бизана механда ҷура бо 6 ҳафта баъд бо дигим операция шудам ин операция якумаш 15 соат гузашт лангари ранги ту ҳеҷ ка намешава чӣ намешава нафаҳмидам зур зур пеш айвай зур бигум дуо кунед ҳоле мерам иншаллоҳ бози як попаки шава балнисара снимат мекунам врачора снимат мекунам мерам тоҷмаҳала снимат мекунам бо ки айҷа шанкара салман хана шоҳруха ин ҳар ҷага шанкара шоҳруха бародарора гуфтӣ ки дақимат дуо кунанд не етани не публични тамом это не публичный смиш ту ки безева бача ма ҳаҷ раҳким баъд дуо кунад албатта раф худованд ҳоҷит кунад парвардигор фақат дуо кунед дар ҳақ саломат бошед пеши бобоҷон ака бобоҷон ҳамуҷа ҳаста и ҳамик камкам ҳамин тов мета мефураш ҳамуҷа ягон зам бигираву баъд биёя ай мисли бираву мере пиара гуфта бигарда боше дӯстон ина мега ман дуо мекунам парвардигор як зани дига бигирӣ ина инстаграм да москва кор мекуна аммо VPN включат мени иҷа хай чико мени ҷурай путин ва михел кресен иншаллоҳ сарбуланд бошане мардами мо мардами сарбуланд мардами ғамхори мо бегум чӣ гапай борун будаe ая 2 ҳафта шамҷаи борун надидем ме кафи 30-40 градус мешавад алҳамдулиллаҳ саломат бошед бародари азиз лангариҷон соати мо битшид мо бояд эфир буроем худованд ҳифзтон кунад хоб майли худо нигаҳбон то ягон пасбландӣ гуфта бошем бахшиш эҳтиром мебахшед ки мо душномаи шуморо қабеҳ ҷавоб нагуфтем миллион бор бахшиш худованд ҳифзтон кунад месӯзам гуфтиам гапҳо парвардигор сарбуланд боше саломат бошем раҳмат барои чӣ мегӯянд дастгирӣ ту ки лангарӣ 100 мунум баъд барои диққат кун як чиз зур мемунам барое ки хафа нашан одамӣ айда фаҳмида намешавад инсонията гӯш мекунӣ ҳама гӯш кунӣ ба диққат ба диққат гӯш кунӣ мурде май гӯш кунира بچه چیکار داشتی ماشین هیچی خیلی چی باید چرا مدرسه من موفقیت شما رو میبینم خونم میسوزه ответчу нагрифтану این موافق طلب دوستان بود
او خیلی قدشمون میکنن و خیر دامو خطی همین عکسشون مونی که بخندن و خیر سلامت باشی. خدا حفظتون کنه. خیترو به شما این کانال ما چیه؟ با هم گفتی نوشتم میگیری. یوا خب نگاه مایل کن. خدا نگهبانتون باشه برادرها در امان الله باشین. مایل که بابا جان خدا حفظ. رحمت برادرها از هم این ایده شخصانی که مقصد خدمت کردی کارتر بسیار نویسه رحمت کشه رحمت کنه پدر و مادر تو هم تاکسینی باشه. رحمت خدا. سلام علیکم و رحمت الله. خدا حفظتون کنه. السلام علیکم. مایلش خب خدا نگهبان.